خدا راضی، حسن راضی، خدا راضی، حسین راضی. در میان تعالیم دینی بعضی از تعالیم هستند که برای حماسه سازان آخرالزمان ضرورت بیشتری دارند و ما باید عمیقاً غرق اون تعلیمات باشیم و الا علی القاعده نمیتونیم مرد حماسه های آخرالزمان باشیم. مردان آخرالزمان، مردی که حماسه می آفرینن چه روحیاتی دارن؟ اون روحیات امروز بیش از هر روز دیگه مورد نیاز ماست. اهل حق در معرض این آسیب هستند که این خوبی هایی رو که میخوایم ازش صحبت کنیم اتفاقا نداشته باشن و بعد جاش آسیب هایی سراغ اونا میاد که شاید سراغ آدمای معمولی نیاد. یعنی ما میخوایم از یه ویژگی هایی صحبت بکنیم که اتفاقا آدم مذهبی ها برعکس این ویژگی هاشون تبدیل میشه به ویژگی های منفی اگه رعایت نکنن، اگه دقت نکنن، اگه مواظبت نکنن. اینا تو دین ما بوده ها، ولی آخرالزمان اینا برجسته تره. خیلی از غیر متدینین جذب نشدن به خاطر ضعف هایی است که ماها زیاد به اون ضعف ها توجه نداریم و من میخوام توجه شدید شما رو به اون ضعف ها جلب کنم، توجه شدید شما، چون اون ضعف ها خیلی فاجعه ان. یکی از اون ضعف ها نداشتن سعه صدره. الم نشرح لک صدرک، باید شرح صدر آدم داشته باشه. این شرح صدر خیلی بیشتر از اونی باید باشه که ما داریم و این شرح صدر اهمیتش خیلی بیشتر از اونی که ما فکر میکنیم و این شرح صدر نبودش ضررش خیلی بیشتر از اونیه که ما فکر میکنیم و این شرح صدر به دست آوردنش برای بچه مذهبی خیلی سخت‌تر از اونیه که فکر میکنیم. بچه مذهبی نمازخون مقید و تو به سختی میتونی نماز شب خون کنی، ولی سخت‌تر از اون میتونی وادارش کنی که بی نماز رو تحمل کنه. وقتی که شما حق طلب بشی، خصوصا خودت هم اهل رعایت حق بشی، خود به خود یه اثر روانی رود داره، صبرت در تحمل باطل کم میشه. آقا مگه بده؟ بله خیلی بده. همون قدر که سفارش شده به حق، همون قدر سفارش شده به صبر. این دوتا بدون هم ابترن و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر. من میدونید چی دارم میگم اصحاب حضرت ولی عصر ارواحنا له الفدا شرح صدر دارن، سعه صدر دارن. سعه صدر چیز ساده ای نیست، مخصوصا برای بچه مذهبی ها. من تو بعضی از این شبکه‌های اجتماعی میرم میبینم بچه حزب اللهی فحش نوشته. نداریم، این قاطی کرده، این داره آبرو میبره. تنها کسانی که فحش میدن و توهین میکنن بذار کسی باشه که حزب اللهی نیست. اینو به همه بگید. بابا اون طرفی ها فقط کامنت فحش میگذارن، بذار تنها بشن. فرمودن حضرت 313 تا یار داشته باشه میاد، نفرمودن چند تا دشمن داشته باشه، اون مهم نیست. بعضی وقتا ماها سعی میکنیم از اونها کم بکنیم. نه، شما عینا زیاد کن، عینا یه دونه درست کن، ببخشید، یعنی سطح بر برسه به 313 تا. حماسه سازان آخرالزمان کسانی هستن که فوق العاده ظرفیت دارن. ربط این بحث با آخرالزمان چیه؟ آخرالزمان زمانه غرباله. حق از باطل جدا میشن. قبل از غربال مؤمنین میافتن جون مردم، یکی یکی اینا رو نجات بدن که غربال شد نیفتن. اینا حماسه های آخرالزمان رو درست میکنن.